درود بی‌پایان به ایران، درود بی‌پایان به تو. افشین هستم با 397مین اپوزیت. این برنامه با هدف اطلاع رسانی و ثبت تاریخ ساخته می شود. حال جمهوری اسلامی رو می توان از حال نزار این روزهای رهبرش حدس زد. اما سرنگونی نظام مقدس با همین حال نزارش هم نیازمند اراده ملی است. اراده ملی نیازمند فرهنگ، نیازمند صداقت و گذشته، نیازمند پهلوانه. در برنامه این هفته سخنرانی رهبر فرسودگان برای اعضای هیئت دولت روانشناسی شده و مورد نقد و بررسی قرار گرفته و در ذیل آن به برخی دیگر از اخبار کشور هم پرداخته شده. روز یکشنبه 6 شهریور ماه شخص دوم نظام اسلامی با هیئت همراهش به دیدار شخص اول نظام اسلامی یا همان رهبر فرسودگان رفت. از نکات برجسته این دیدار میتوان به رنگ پریده رهبر فرسودگان اشاره کرد. حقاً و انصافاً این دو نفر دو مدیر تراز انقلاب اسلامی بودن، هر دوشون، که خب ما سالها با هر دوی اینها به خصوص با آقای باهنر کار کرده بودیم، اینها رو کاملا از نزدیک میشناختیم، میدیدیم و خدای متعال هم پاداششون رو با شهادت داد. خدای متعال اینا اینجوری پاداش میده، شهید میکنه. این مراسم و این سخنرانی مثلا به مناسبت همون شهادت برگزار شده بود. برای همینم مجبور شد از اون دو شهید راه بلاهت یاد کنه، رجایی و باهنر. خلاصه خدای متعال اینا به اینا که نماینده اصلی همون خدا بر روی زمین هستن از این پاداشا نمیده و اینا فقط معنویات میرسونه، ولی به پیروان اینا میده، تیکه تیکشون میکنه. رهبر رنگ پریده نظام اسلامی بعد از موعظه کردن اعضای هیئت دولت سخنان اصلیش رو شروع کرد که میشه اون سخنان رو به 3 بخش اصلی تقسیم کرد: توفیقات 3%، توصیه ها به دولت 3% و من گفتم شما نکردید ها به همه دولت ها، که بخش آخر بسیار سرگرم کننده تر از 2 بخش ابتدایی بود. به نظر من مهمترین توفیق این دولت زنده کردن امید و اعتماد در مردم. تعجب نکنید، آخوندا کارشون همینه، دروغ گفتن بدون احساس کمترین شرم و لکنت. تو حوزه تمرین میکنن اینو. هر هفته نه، هر روز یه جای کشور یه عده اعتراض خودشونو به وضع موجود به خیابان و محل کار میارن و فیلمشو منتشر میکنن. غلام جون جلو دفتر آقا سفری نماینده شهر عراق مردم ریختن تو خیابون. غلام جون بگیر نگران نباش. بگیر غلام جون همدان 36401 شروع تجمع. اینا فقط گوشه ای از میزان امید و رضایت مردم در هفته آخر منتهی به سخنرانی رهبر رنگ پریده نظام اسلامی بود. رهبر رنگ پریده نظام اسلامی این دروغ‌ها رو برای روحیه دادن به بسیجیان دو عالم سرهم میکنه، وگرنه هم خودش هم اعضای هیئت دولتش میدونن که اوضاع نظام از چه قراره. یک توفیق دیگری که شما پیدا کردید این سفرهای استانی است. یک ظاهرسازی دیگه، سفرهایی که همراه تیم‌های مختلف رسانه‌ای در بوق و کرنا انجام میشه و هیچ نتیجه مثبتی برای اهالی استان و شهر مورد بازدید نداره. از زمان احمدی نژاد این نمایش کلیک خورد و در دوران تبخیر و امید به همین ترتیب ادامه یافت و حالا هم همون میراث رسیده به رئیس جمهور 3%. بریدیم از بس دروغ شنیدیم، از مسئولین بریدیم. این نظر مردم بود در استانهای مختلف در مورد مسئولین جمهوری اسلامی. ویدیوها مربوط به همین 2-3 ماه گذشته بودن.
اینم برای ثبت در تاریخ بود که آیندگان از نظر مردم در مورد مسئولین نظام اسلامی آگاه شن و بتونن درجه دروغگویی ولایت فقیه رو آسونتر اندازه گیری کنن. یک توفیق دیگر این دولت این بود که جامعه رو از حالت چشم انتظاری و نگاه به بیرون خارج کرد. یعنی چی دقیقاً؟ اینی که همش منتظر باشیم ببینیم دیگران درباره ما چی میگن، چی تصمیم میگیرن، چی کار میخوان بکنن. اینو میفرمایید. کاش واقعا اومده بود بیرون جامعه. ملت از صبح تا شب پای رسانه‌های برون مرزی و درون مرزی نشستن ببینن نتیجه برجام چی میشه. 3 ماه شلکن سفکن در آوردن، همه ملت رو سر کار گذاشتن، آخرش هم هیچی به هیچی. معلوم نیست بالاخره چی میشه. توفیقات دولت اسلامی یکی از اون یکی آبکی تر. یک توفیق دیگر شما این است که این دولت از فرافکنی و بهانه تراشی احتراز کرده. خوبه اینا داره تو تاریخ ثبت میشه. آیندگان میبینن ولایت فقیه چه موجود وقیحیه. چون دولت بهانه تراشی نکرده توفیق به حساب میاد. مالکشان نظام مقدس در خارج و داخل، حامیان کرواتی حکومت اسلامی در رسانه‌های غربی، بفرمایین کدوم حکومت در دنیا سراغ دارین که بهانه تراشی نکردن مسئولینش رو موفقیت قلمداد کنه؟ ما نشنفتیم در این مدت از مسئولین محترم دولتی که بگن آقا نمیذارن کار کنیم، اختیار نداریم، اختیارات دست ما نیست. از این حرفا نشنفتیم از شما. واسه ببینم کی اختیاراتش از دولت بالاتره؟ چون خودش دست این دولت رو بازتر گذاشته، این جزء توفیقات دولت به حساب میاد. یه پیرمرد خرافاتی با منطق کودکانه و یه ملت که سر کارن. اصلا کسی گوش میده این چی میگه؟ بعید میدونم حتی بچه زرنگای وزارت اطلاعات هم بشینن به حرفای این رهبر رنگ پریده گوش بدن. وگرنه آینده خودشون و خانوادهشون رو به تصمیمات یه همچین مغزی نمیسپردن. برجسته شدن شعارهای انقلاب، شعارهای اسلام، مثل عدالت طلبی، مثل پرهیز از اشرافیگری، حمایت از مستضعفان، استکبار ستیزی، همه بدبختی همون از همون انقلاب شروع شده. حالا زنده شدن شعارهای همون انقلاب جزء توفیقات دولت به حساب میاد. شعارهای اسلام و استکبار ستیزی، یعنی همین ادامه تحریما. حالا خوب خودشون هرچی استکبار تو دنیا رو سفید کردن. خلاصه توفیقات دولت 3% هم مثل رهبرش رنگ پریده بود. رهبر نظام اسلامی به زحمت و با تقلا همش 5 تا دونه توفیق تونه سرهم کنه تو سخنرانیش بگه. اما توصیه ها که در حقیقت همون اشکالات و مشکلات دولت باشن. توصیه اول که من به اغلب دولت هایی که این چند ساله تشکیل شده این توصیه رو کردم: شکر کنید خدا رو که نعمت خدمت به مردم رو به شما داده. البته مسئولین که خدمتی به مردم نمی کنن، بیشتر به خدمت مردم میرسن. بیشتر باید شکر کنن که با این سطح سواد و عقب ماندگی یه همچین معنویاتی به جیب میزنن از صدق سر این مسئولیتی که بهشون رسیده. کیو شکر کنن؟ خداوند متعال. خداوند متعال هم که تو آسمون است. رهبر رنگ پریده بیشتر منظورش این بود که قدر این شغلی که بهتون دادم و بدونید. بیشتر از حدتون دستتون رو دراز نکنید. توصیه سوم همین مسئله رفتن به میان مردمه که میشه همون توفیق دوم. توصیه هاش هم مثل توفیقاتش آبکی هن. ادامه ظاهرسازی. به نظر میرسه پیرمرد مغزش قفل کرده. نمیفهمه دیگه کار نمیکنه این حرکت ها. دیگه کسی گول این چیزا رو نمیخوره. ولی احتمالاً حرفی دیگه برای گفتن نداره و مجبور یه جوری این سخنرانی رو زمانشو پر کنه. توصیه بعدی: مراقب باشید کارهای روزمره شما رو غرق نکنه در خودش. کار رو بر اساس طرح پیش ببرید. توصیه بعدی رهبر رنگ پریده به اعضای هیئت دولت این بود که کار رو بر اساس طرح پیش ببرن.
این خودش نمودی از مدیریت اسلامی. ابتدایی ترین اصل انجام دادن هر کاری رو باید به برجسته ترین مدیران حکومت توصیه کنه. یعنی همین الان بسیاری از کارها همینجوری به صورت روزمره انجام میشه، نه طرحی داره نه هدفی توشه. یا مدیران مؤمن و با خدای نظام اسلامی هر طرحی رو به طرف جیبشون کج میکنن، برای همین هیچ وقت هیچ طرحی سر وقت تموم نمیشه. هیچ طرحی. یه سری طرحا که کلا هیچ وقت تموم نمیشن. بعدی ما این است که اولویت‌ها رو رعایت کن. به همه کار که نمیشه رسید. نیست خیلی دارن کار میکنن نمیتونن همه کارا رو هم با هم انجام بدن، باید اولویت بندی کنن. که حالا به نظر بنده فعلا اولویت اقتصاده. هرچی بالا پایین رفت و دست و پا زد نتونست مشکل اقتصادی رو پنهان کنه. اولویت مسائل کشور، همین کشوری که برای ابرقدرت‌ها خط نشون میکشه و در امور داخلی کشورهای دیگه دخالت میکنه و ماهواره هوا میکنه و موشک بالستیک صادر میکنه و ناو رادارگریز میسازه، با مشکلات عدیده اقتصادی دست به گریبانه. برای همین رهبر رنگ پریده نظام هم مجبور در قالب توصیه به این مشکل اشاره کنه و یه جورایی هواداران کله پوکش رو قانع کنه که قرار این مشکل برطرف شه. اولویت کار دولته. تا کی نمیدونیم، اما تا یه برهه‌ای مسئله اصلی، مسئله اولویت دار، مسئله اقتصاد. البته همیشه همین بوده. در طول 43 سال گذشته همواره کشور با مشکلات اقتصادی دست و پنجه نرم می‌کرده. کشور که نه، البته مردم. تا وقتی جمهوری اسلامی سر کاره وضع اقتصاد کشور همینه. که البته همه این ناکارآمدی‌ها زیر نظر مستقیم خود رهبر رنگ پریده نظام اسلامی صورت گرفته. حالا یه جوری توصیه میکنه انگار تازه انقلاب شده و اینا متوجه شدن اشکالات کشور چیه و انگار قراره بعد از این توصیه های تکراری این مشکلات برطرف شن. یه مسئله این است که مجموعه مدیران اصلی اقتصاد کشور باید منسجم عمل کنن. ما از لحاظ سرمایه گذاری واقعا عقبیم. یا رشد اشتغال، یا رشد درآمد سرانه، یا کاهش فاصله طبقاتی، این باید دنبال بشه، باید تغییر بشه. یه مسئله دیگه مسئله تولیده. بله، فکر کنم دیگه خود حاضرین هم خنده‌شون میگیره از این حرفا. ولی به هر حال رهبر فرسودگان برای بار 600 این حرفا رو تکرار کرد و یواشکی لابلای این توصیه‌های من گفتم یا بنده هم گفته بودم مینداخت تا خودش رو بری کنه از این ناکارآمدی‌های نظام اسلامی. بنده هم سالهاست اشاره میکنم، همیشه ما راجع به تاکید میکردیم. یه مسئله‌ای که من حالا اونجا به دوستانی که بودن گفتم که من به دولت‌ها ارجاع میکردم، این هم من چند ساله که راجع به مسئله دریا تاکید میکنم. یکی از چیزایی که من همیشه سفارش میکنم این است که نگذارید کار نصف کاره بمونه. اما در همین توصیه‌های تکراری که بیشتر برای ظاهرسازی بیان میشد تا تغییر نظام مقدس، نکاتی وجود داشت که ما رو با عمق ناکارآمدی‌های نظام اسلامی آشناتر میکرد. مخصوصا که این اشکالات توسط رئیس همه رئیس‌های نظام اسلامی بیان میشد. مثلا من به جای کلمه نرخ تورم کلمه اندازه رو به کار میبرم. اندازه تورم و رشد تورم، این باید جزو مسائلی باشه که همیشه جلوی چشم باشه. خب هست البته، و همینجوری جلوی چشممون قیمت هر روز افزایش پیدا میکنه. جلوی چشم مقامات جمهوری اسلامی هم هست. برای همین 43 سال تورم داریم تو کشور به طور ممتد و فعالانه. الان در حال حاضر اون تورمی که ازش باید یاد بکنم 40.5% در واقع. تورم 40.5% که گفت الان سالانه نیست. تقریبا هر 4-5 هفته یه بار یه همچین تورمی، یعنی 40.5% تورم داریم تو کشور. یعنی در حقیقت با این روند پولی که بانک مرکزی جمهوری اسلامی چاپ میکنه داره بی ارزش میشه یا دارایی مردم داره آب میره. دزدی‌های مسئولان و صرف درآمدهای کشور برای خشونت پراکنی در جهان رو میتوان از مهمترین دلایل این تورم روزافزون دانست. یا مسئله رشد سرمایه گذاری، ما از لحاظ سرمایه گذاری واقعا عقبیم. شما بفرمایید تو چی جلویی؟
در مورد عدالت ما عقب مونده هستیم. ما از لحاظ تولید عقبیم. تو آموزش پرورش عقبه. ما در زمینه صنعت نفت دچار عقب ماندگی فناوری هستیم. ما در بخش معدن خیلی عقبیم. در زمینه علوم انسانی عقبیم. از خط مقدم علم عقبیم. در تحقق بعضی از این شعارها انصافاً عقبیم. خب البته خیلی عقبیم. عقب افتادگی ها زیاده. ما هنوز عقبیم. بنده بارها اینو گفتم. عقب ماندگی داریم. این رو انکار نمی‌کنیم. این نتیجه 43 سال حکومت ولایت فقیه بر یکی از ثروتمندترین کشورهای جهانه. عوضش در اختراع و ابداع انواع و اقسام روش‌های دزدی از خزانه کشور از معروفترین گانگسترهای دنیا جلوترن. در تشکیل انواع شبکه‌های قاچاق و تربیت شبه نظامی تروریست سرآمد شروران عالمند. در خشکاندن دریاچه‌ها و رودخانه‌ها و تالاب‌ها و نابود کردن جنگل‌ها از همه حکومت‌های تاریخ تمدن جهان جلوترند. در دسترازی به اموال مردم، کلاهبرداری قانونی، زمینخواری حکومتی، صاحب سبکند و خلاصه در یک کلام در بلاهت و نادانی مسئولان هیچ حکومتی به گرد پای ملاهای حاکم بر ایران نمیرسند. یا رشد اشتغال، یا رشد درآمد سرانه، یا کاهش فاصله طبقاتی از چیزهای بسیار مهم که حالا تو گزارش‌های شما بود که این فاصله کاهش پیدا کرده و اون با نشانه ضریب جینی. این باید دنبال بشه، باید تعقیب بشه، این باید روزانه مورد توجه قرار بگیره. یه جوری حرف میزنه مثل این که یه شهروند معمولیه و این بیکاری‌ها و اختلاف طبقاتی و پایین بودن درآمد عموم مردم نتیجه تصمیمات یه شخص دیگریه. همش میگه این باید اینطوری باشه، اون باید اونطوری باشه. معلوم نیست خودش دقیقاً چی کار است تو مملکت. خلاصه آقا رو آوردن جلوی دوربین که به اعضای دولت نصیحت کنه. اینجوری تقصیر همه این ناکارآمدی‌های نظام تحت امرش رو میندازه گردن یه مش مجلسگوی بی‌نام و نشان. اونام هر کدوم انگشت اتهامو میگیرن سمت نفر زیر دستشون یا نهاد موازیشون که به برکت اسلام فراوانن در حکومت فقیه. یه مسئله دیگه مسئله تولیده که آقایون هم اشاره کردید، بنده هم سالهاست اشاره میکنم. یعنی اینم تقصیر زیر دستامه. اگه کارخونه‌های کشور چپ و چارسو تعطیل و ورشکست میشن، تقصیر این نیست، چون این اشاره کرده، گفته به مسئله تولید توجه کنید. اونا نکردن. اما در مورد حمایت از حسن نصرالله و بشار اسد و حوثی‌های یمن اینطوری نیست. اگه مسئولان به دستوراتش دیر عمل کنن، ممکنه جونشون هم از دست بدن. یا اگه یه آبدارچی در یه اداره دولتی دورافتاده از اصول اسلام عدول کنه، در لحظه دستگیر و در مدت کوتاهی به سزای عملش میرسه. اما اگه یه بانک متخلفی دلا پهنا از تولید کننده برخلاف مقررات که خودشون تصویب کردن بهره و وام بگیره، کسی به کارش کاری نداره. او بعد از احداث کارخانه اش در همدان و با آورده شخصی برای سرمایه در گردش 1.2 میلیارد تومان از بانک تسهیلات میگیرد تا 1 سال بعد 1.6 میلیارد تومان به بانک پرداخت می کند. اما او حالا 8 میلیارد تومان دیگر بدهکار است. تخلف از نرخ‌های مصوب بانک مرکزی مهمترین اقدام غیرقانونی بانک هاست. 200 تومن به ما پول داده، تا الان 580 میلیون نقدی دادیم بهشون، یعنی پول نقد واریز کردیم بهشون. یک واحد آپارتمان برداشتن، الان ادعا میکنن یه چیزی نزدیک 500-600 تومن دیگه هم میخوان. 1 میلیارد تومن در سال 86 از یه بانک خصوصی تسهیلات گرفتم. 1 میلیارد و 600 پرداخت کردم، 12 میلیارد دیگه الان بدهکارم. اینا همش به برکت اسلامه. بانکداری اسلامی دست همه دزدای عالم از پشت بسته. در حکومت ولایت فقیه این بانک‌ها خیلی راحت هر بلایی دلشون بخواد سر تولید کننده و غیر تولید کننده میارن و هیچ کس کاری به کارشون نداره، چون همه با هم شریکن. دزد و پلیس و قاضی همه دستشون توی کاسه است، کاسه رهبر رنگ پریده نظام.
در کنار نابودی بخش‌های متعدد از تولید کشور به دست بانکداری اسلامی، بخش‌های دیگری از تولید به مجموعه صنعت کشور اضافه میشه. به جز ایران خودرو و سایپا در حال حاضر 18 شرکت خصوصی هم در کشور وجود دارند که با واردات قطعات منفصل خودرو تولید می‌کنند. اونم چه خودرویی؟ خودروهای چینی که استاندارداشون در حدی نیست که بتونن تو بیشتر کشورهای دنیا ارزشن. قطعات منفصلشون رو میارن ایران به هم میچسبونن، چون احتمالاً تو ایران حقوق کارگر از چین هم پایین تره. هیچ اثری هم از آثار منتقدین صنعت مونتاژ نیست. بخش خصوصیمون تقریبا سال گذشته 68,000 تا خودرو در مقابل مثلا 800 و اندی خودرویی که در کشور تولید شد از طریق بخش خصوصی و که قاعدتاً هم اغلبشون به مونتاژ اختصاص دارن اتفاق افتاد. این بخش خصوصی در حقیقت بخش خصوصی نظام اسلامیه، یعنی همون مختلسین و مفسدینی که حرفی از فسادشون به میان نمیاد یا اگه بیاد به سرعت ماسمالی میشه و به دست فراموشی سپرده میشه. نمیتونن که همه پولا رو قورت بدن. بالاخره با چند 10 میلیون دلار یا چند 100 میلیون دلار پول دزدی باید یه کاری بکنن دیگه. به غیر از صرافی و دلالی و انبوسازی تو کوه و بیابون، در بخش صنعت هم ورود میکنن. خودروی چینی مونتاژ میکنن تو ایران. قیمت فروش محصولات این شرکت ها با احتساب حقوق گمرکی و سایر هزینه ها باز هم 2 تا 3 برابر قیمت های جهانیه. چرا اون خودرو در ایران در تولید داخل ایران 1 میلیارد و 700 میلیون تو کارخونه میفروشن به مردم، اما همین خودرو تو پاکستان 400 میلیونه، تو عراق 350 میلیونه. چون تو پاکستان و عراق ولایت فقیه حکومت نمیکنه، نمیتونن 3-4 برابر قیمت فروش کنن به مردم. بخش خصوصی نظام مقدس اینجوری معامله میکنه با مردم. مردم هم یعنی مردم ایران هم تحت تربیت اسلامی یا تربیت های اسلامی عادت کردن به اینجور معامله ها، مثل اینکه خوششون میاد اصلا. ولی فقط جهت اطلاعتون بیاین با هم یه حساب کتاب بکنیم. 68,000 خودروی چینی تو ایران تولید میشه. فکر کنین هر خودرویی رو 1 میلیارد تومان، اینجوری که این عددهایی که الان داشتن میگفتن، 1 میلیارد تومان گرونتر میفروشن به مردم ایران. میشه 68,000 میلیارد تومان که اگه اشتباه نکنم یه چیزی در حدود 20 و چند میلیارد دلار در سال میشه. دزدی از جیب مردم مستقیم. سازمان حمایت از مصرف کننده مسئول نظارت بر قیمت این خودروهاست. البته سرپرست این سازمان حاضر نشد در این باره گفتگو کنه. موضوع رو با وزیر صنعت در میون گذاشتیم. اگه موردی هست که تخلف دارن میکنن بگید که اگر همکارای ما در جریان نیستن در جریان قرار میگیرن، ولی وظیفه ما هست که هم بر خصوصی و حالا غیر حالا همه خودروسازا نظارت بکنیم. فقط آخوندا میتونن بدون لکنت زبان دروغ بگن. مسئولین تازه‌کار جمهوری اسلامی زبونشون بند میاد. دلیل بند اومدن زبون وزیر صنعت موقع استفاده از خصوصی، از کلمه خصوصی، این بود که کاملا در جریانی که خصوصی و غیر خصوصی نداره، همشون یکی هستن در اصل. خصوصی پوشش برای پنهان کردن برخی از دزدی‌های حکومتی. اون به اصطلاح غیر خصوصی‌هاش هم که مستقیم زیر نظر خود ولایت فقیه اداره میشن و به خودش تعلق دارن که خیلی بیشتر از خصوصی‌ها فروش میکنن به ملت. اتفاقا همین وزیر صنعت در همین کنفرانس مطبوعاتی به 1-2 تا دیگه از شیرینکاری‌های نظام اسلامی در بخش صنعت اشاره کرد. وزیر سمت گفته برای صادرات و سرمایه‌گذاری مشترک با چند کشور از جمله روسیه، عمان و ارمنستان رایزنی کردیم. شرکت‌های ایرانی با طرف‌های خارجی رو پیدا کردن که برن در اونجا سرمایه‌گذاری کنن. اینجا ما قطعه و فناوری رو میفرستیم، اونجا کالای ایرانی تولید میشه. این یه تغییر جهت اساسیه. عجب. یعنی ما خودمون اینجا قطعات تولید خودمون رو نمیتونیم به هم بچسبونیم. از بس سرمون شلوغه. یا کارگرامون مشغولن، یا شاید هم کارگرامون خیلی گرونن، نمیتونیم محصول نهایی رو اینجا تولید کنیم. میفرستیم روسیه، اونجا کاملش کنن، بعد 2 مرتبه بیارنش ایران بفروشن. من که سر در نمیارم دقیقاً چه اتفاقی داره میفته، ولی حدس میزنم یه تکنیکیه برای پنهان کردن عبور و مرور
معنویات بین نظام اسلامی و حامیان خارجیش. در مورد فولاد مبارکه ببینید گزارشی که در صحن علنی قرائت شد 8 صفحه بود. اون گزارشی که غیر رسمی منتشر شد 300 صفحه بود. تخلفاتی در این در واقع مبارکه اتفاق افتاده. ما مرجع قضاوت نیستیم که بگیم درسته یا غلطه. این ارسال شده برای قوه قضاییه، اما من خودم که نگاه کردم و همکار ما بررسی کردن یه بخش قابل توجهی از چیزی که تخلف اونجا شده واقعا تخلف نیست. توجه کردی؟ واقعا تخلف نیست. اساسا در نظام اسلامی دزدی به خودی خود که تخلف نیست، وگرنه از دم تا دم مقامات نظام اسلامی متخلف محسوب میشن. مبنای تخلف اینه که کی از کجا دزدی کرده باشه. دزدی از منابع عمومی یا خزانه کشور که تخلف حساب نمیاد، مخصوصا وقتی از طرف یه نیروی مؤمن با خدای عاشق ولایت این تخلف انجام شده باشه. خلاصه اینجوری تو روز روشن فساد 92,000 میلیارد تومانی در یکی از بزرگترین واحدهای صنعتی کشور ماسمالی میشه میره بیکارش. البته شما مطلع هستید یه تخلفاتی اونجا انجام گرفت و در 6 مهر سال قبل مدیر عامل قبلی جابجا شد. مدیر عامل قبلی که این تخلف مربوط به همون دوره است، یعنی گزارش مجلس تحقیق و تفحص مربوط به دوره مدیر قبلی که طبق معمول وزیر مملکت از بردن نام مدیر فاسد زیر دستش جداً خودداری میکنه. اصلا کسی کار نداره که این مدیر فاسده رو کی سر کار گذاشته بود در همون دولت قبلی. چه کسانی شریک این دزدی بزرگ از اموال ملت بودن در همون دوره قبلی؟ چون در دوره قبلی بوده دیگه به ما ربطی نداره، ما پاسخگو نیستیم. رهبرم که گفته، من گفته بودم دیگه بهتون. من بگین سربازی کوچک از این خط و فرمانده اصلی کسی نیست جز شهید قاسم سلیمانی، فرمانده خط مقاومت و استقلال و امنیت کشورمون. همه ما بایستی گوش به فرمان مقام معظم رهبری و در پی فرامین ایشون برای استقلال و خودکفایی و استفاده از فرصت تحریم ها تلاش بکنیم و فرزندانی شایسته برای ملت بزرگ ایران باشیم. ایشون همون مدیر قبلیه بودن. اینم برای اینکه دیگه شبهه‌ای در ذهن عاشقان نظام ولایی یا حامیان کراواتی نظام اسلامی پیش نیاد که منبع دزدی کی و کجاست. فعلا وزیر صنعتشون گفت اصلا یه بخشی از این دزدی تخلف به حساب نمیاد. تا حالا ببینیم بعدش چی میشه. در مسئله کشاورزی مسئله امنیت غذایی خیلی اهمیت داره. همیشه ما راجع به خودکفایی گندم، خودکفایی ذرت، خودکفایی نهادهای دامی تاکید میکردیم، ولی در خفا آن کار دیگر میکردیم. در همه امورم این تاکید کرده ولی بقیه گوش نکردن. اتفاقاً ستاد اجرایی فرمان امام که زیر نظر خودش اداره میشه و بنیاد مستضعفان که رئیسش خودش تعیین میکنه و آستانهای امامان و امامزادگان و محمد جواد لاریجانی در این مسئله هم نقش برجسته‌ای دارن تو کشور. هر کدوم صاحب هزاران هکتار زمین مرغوب کشاورزی و هزاران رأس دام زنده هستند که با حمایت مستقیم شخص رهبر فرسودگان خون دامدار و کشاورز رو تو شیشه کردن. قیمت دام ریالی، هزینه ها دلاری، نابود شده دامداری. با وعده های خیلی خوشگل و رنگین ما دامدارا را به کلی گذاشته سر کار. ما دامای مولدون داره دیگه تموم شده، یعنی نابود کردیم دامداری اونا. اردیبهشت تجمع دامداران معترض استان من الان جوجم گرسنیه. پشتیبانی ها همه دزدن، همه دارن خیانت میکنن، به خدا دارن ذرت و سوی دولتی میارن آزاد میفروشن. این تصاویر همه از اعتراضات دامداران در نقاط مختلف کشور ضبط شده که مربوط به همین چند ماه پیش هستند. اگه رهبر فرسودگان به اندازه یه دانه جو شرف داشت، با این ژست حق به جانب راجع به امنیت غذایی کشور حرف نمیزد.
و این درد و رنج کشاورزان و دامداران هم بمونه در تاریخ ما تا درس عبرت بشه برای کشاورزان و دامداران عزیز که سیاسی هم نیستن. یادشون بمونه حکومت فقیه چه بلایی سرشون میاره. در تولید صنعتی، بخش صنعت، یه مسئله‌ای که من حالا اونجا یه مسئله مشکل بزرگ کمبود سرمایه در گردش شکایت میکنن و اینها. این به عهده بانک هاست. آها، اینم به عهده بانک هاست. همین بانک هایی که رؤساشون یکی یه مهر برجسته رو پیشونیشون دارن و مجیز رهبر فرسودگانه میگن. ما بالاخره نفهمیدیم چی به عهده ولایت فقیه تو این مملکت. تنها کاری که ما از این رهبر فرسودگان دیدیم تو این 33 سال رهبریش حمایت از دزدان و دادن مسئولیت به مش بیسواد فاسد بوده، مثل همون رهبر قبلیه. در برنامه‌های اقتصادی عرض کردیم اولویت‌هایی وجود داره، بعضی رو گفتیم. در بعضی از بخش‌ها مثلا بخش مسکن یکی از اولویت هاست. مسکن خیلی مسئله مهم. خوب شد گفت واقعا، وگرنه ما نمیفهمیدیم مسکن خیلی مسئله مهمیه. من فقط موندم بسیجیان دو عالم چرا همچین ننگی رو تحمل میکنن. واقعا اون 2000 پولی که میندازن جلوتون ارزش داره از یه همچین پیرمرد خرافاتی نادانی حمایت کنید؟ مسکن مهر، طرحی که در کنار تمام نقاط قوتی که برای صاحب خانه کردن مردم داشت، در حال حاضر تحویل آن با مشکلاتی روبرو شده و هنوز پروندهش بسته نشده. هنوز نخاله های ساختمونی اینجا رها شده. نشتی مشخص ساختمون داره نشت میکنه. چاه آسانسور به این شکل خطرناک تو همه طبقات هم دراش بازه، در حالی که داخل این ساختمون 5 واحد دارن زندگی میکنن همین الان. این در حالی است که مالکان مسکن مهر بر اساس قرارداد قبل از تحویل کلید و بازدید منزل متعهد میشوند که خانه را با تمام لوازم تحویل گرفتند. صرفا برای اینکه تحت امر ولایت فقیه زندگی میکنن. رسما کلاه مردم رو برمیدارن، به مردم زور میگن و کسی هم کاری به کارشون نداره. این گزارش 8-9 ماه پیش پخش شد. زمین‌های منابع طبیعی رو تصاحب کردن، دادن دست بخش خصوصیشون که مثلا برای مردم مسکن ارزان بسازن. دلا پهنا همه چی با مردم حساب کردن، 10 دفعه قیمتا رو بالا بردن، افزایش دادن، 2 مرتبه از مردم پول گرفتن. به غیر از اینکه سالها دیرتر از موعد خونه ها رو به مردم تحویل دادن، از مردم هم تعهد گرفتن که شکایت نکنن بابت کامل نکردن کارشون. نظام قضایی ولایت فقیه هم هیچ دخالتی نمیکنه، چون همه با هم شریکن. مسکن مهر با هدف حذف یا کاهش ارزش زمین از هزینه تمام شده مسکن ایجاد شد. قرار بود در این طرح سالانه 1,500,000 واحد مسکن تحویل متقاضیان شود، اما تکمیل مسکن مهر 5 دوره ریاست جمهوری را به خود دید. من سال 89 از بنیاد مسکن تهران فرستادم صفحه 8 برای خرید یک واحد مسکونی مسکن مهر. از سال 89 تا الان 11 ساله به من خونمو ندادن. بعد از 5 سال گفتم پارسال در واقع خرداد خونه رو تحویل میدن که تحویل ندادن. روند ساختش خیلی کند داره پیش میره و اینجور که مشخصه احتمالاً سال بعد هم خونه رو به ما تحویل نمیدن. پروژه مسکن مهر فرج‌آباد چالوسه که 7 سال میخوان تحویل بدن. این دستپخت همون رئیس جمهوریه که رهبر فرسودگان میگرفت تو بغلش، همون که نظرش نزدیکتر بود. به نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. خلاصه زمان احمدی نژاد مسکن مهر بود، زمان روحانی مسکن ملی شد، الان هم با یه اسم دیگه به همون بهونه دارن زمین خاری میکنن. و وزیر راه و شهرسازی میگه اولویت ما در نهضت ملی مسکن واگذاری زمین به مردم تا بتونن به تدریج خونه خودشون رو بسازند و از مستاجری خلاص بشن. بفرما. عرض نکردم هر دفعه یه اسمی روش میذارن؟ این دفعه اسمش شده نهضت ملی مسکن. به این اسم زمین‌های منابع طبیعی رو میخورن. این زمین‌ها رو به یه سری از نورچشمی‌هاشون واگذار میکنن تا برای مردم مسکن بسازن. بعد که تموم شد قیمت زمینش هم با مردم حساب میکنن. به طور خلاصه اگر بخوام عرض کنم، توصیه من در زمینه مسائل اقتصادی و غیر اقتصادی این است که نگذارید ظرفیت‌های طبیعی و انسانی عظیمی که در کشور هست این هرز بره. که در عمل منظورش اینه که بگذارین منابع و ثروت‌های کشور هرز بره. سفره انقلابه، همونطور که تا حالا هرز رفته.
برای همین وضع مردم به اینجا رسیده. زباله‌گردی و کودک کار و تنفروشی و اعتیاد و کارتون خوابی و هر معضل اجتماعی دیگه که فکرشو بکنید در جامعه تحت امر ایشون موج میزنه. اما در هفته گذشته زائران اربعین هم زابرا شدن. حسابی یا پشت مرز گیر کردن یا تو مسیر دچار گرمازدگی و بیجایی شدن که یه عده‌شون از ادامه دادن مسیر منصرف شدن. علت برگشت هر چی که تو تلویزیون تبلیغ کردن رئیس چیز مال اتباعات مال چیه پیرمرده هر چی گفت دروغ و مردم گفت. چه اتفاقی افتاد اونجا نه وسیله نقلیه است نه چیز رفاهی است، مردم از تشنگی و گشنگی هیچی نبود، هیچی نیست، مردم تو آشغالا خوابیدنه. نمایش خوبی بود از اقتدار نظام ولایی. امیدوارم این اتفاق باعث بشه به قول دکتر نوذری فقط 2 از نورون‌های مغز شیعیان فعال شه. این چیز کمی نیست. و اما هرچه در فهمت آید آن بود مفهومت. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. اگر یافتید حتما در اشتراک گذاری این برنامه با دیگر دوستانتان کوشا باشید. با توجه به محدودیت‌های به وجود اومده برای حساب‌های کاربری آپوزیت در فضای مجازی، خصوصا حساب یوتیوب آپوزیت، بیشتر از همیشه نیازمند اشتراک گذاری شما هستم. کمک رسانی با آپوزیت رو هم از یاد مبرید. حساب پیپل و حساب بانکی. راه‌های کمک رسانی به برنامه روی تصویر به نمایش در اومده و اگر حساب پیپل ندارید میتونید با مراجعه به وبسایت آپوزیت و کلیک روی این آیکون دونیت با کردیت کارت به آپوزیت کمک برسانید. و در پایان به مناسبت رحلت جانکاه اولیا حضرت الیزابت دوم و همدردی با جامعه جهانی توجه شما رو به کلیپی که هموطنان بازوقمون در گذشته به یاد ایشان ساختند جلب میکنم. بدرود. بفرمایید تو. یا الله. سلام علیکم. خوش اومدی. سلام علیکم. حالت است؟ سلامت باشی. زحمت خوشم میاد. قربون دو بر. آقا مرتضی. بیان بایستادن زشته. بفرمایید تو. یا الله. سلام علیکم. ببخشید من این دستشویه تو حیاط بودم. سلامت باشی. خوبی؟ خب چطوری؟ شکری خدا. به تو چطورن؟ دست بوسه سلامت باشی قربونت. مناسبتش چیه اسم والا نوروزه جشن ایرانی هست. نوروزه. بله. سفره 7 اسم انداخته دیگه بالاخره بهونه یه ما خودمون استوری کریسمس نده سالی نو نده دیگه همین میمونه. دخترتون چرا شوهر میکنه چرا نمیدهیم به محسنی ما میده این باختارت اینقدر کباب میده اونارم میده این مانتو دیسی اسم پوشیده مانتو این پلاتر اینقدر دراده ماشالله چی حرف